الله تویی. کعبه از راز جهان راز خدا آگاه است، راز ایجاز خدا نقطه بسم الله است. کعبه افتاده به پایت سر راحت سرمست، پیرهن چاک و غزلخوان و صراحی در دست. کعبه وقتی که در آغوش خودش یوسف دید، خود زلیخا شد و خود پیرهن سبز درید. کعبه بر سینه خود نام تو ای مرد نوشت، قلم خواجه شیراز کم آورد نوشت. ناگهان پرده برانداخته ای یعنی چه، مست از خانه برون تاخته ای یعنی چه. روز و شب از تو قضا از تو قدر میگوید، ها علیون بشرون کیف بشر میگوید. راز خلقت همه پنهان شده در عین علی، راز خلقت همه پنهان شده در عین علی. کهکشان ها نخی از وصله نعلین علی. فقط دست زمین از تو را میخواهد، سالیانیست که معراج خدا میخواهد. زیر پای تو به زانوی ادب بنشین، لحظه ای جای یتیمان عرب بنشیند. دم به دم عمر تو تلمیح خدا بود علی، دم به دم عمر تو تلمیح خدا بود علی. رقص شمشیر تو تفریح خدا بود علی. وای اگر پاچه سرد به سر میبستی، وای اگر تیغ دو دم را به کمر میبستی. در هوا تیغ دو دم نعره هو هو میزد، نعره حیدریه این تفرو میزد. بار دیگر سپر و تیغ و علم را بردار، پا در این دایره بگذار عدم را بردار. بعد از آن روز که در کعبه پدیدار شدی، 11 مرتبه در آینه تکرار شدی. می نویسم که شب تار سحر می گردد، یک نفر مانده از این قوم که بر می گردد. یک نفر مانده از این قوم که بر می گردد. اون موقع دیگه هر کسی شد آقا، اینجا دومشو میذاره فرار میکنه که تیر شمشیر آقا. علی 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 علی. تا زمین قدم برداشت آسمان نوشت، علی شو تو بگو. تا زمین قدم برداشت آسمان نوشت، آسمان که برپا شد کهکشان نوشت، کهکشان که برپا شد یک جهان نوشت، جهان که معنا شد بیکران نوشت، سرنها پر شد لامکان نوشت. لامکان با چه نوشت علی؟ با هر آنچه که میشد با همان نوشت علی. با قلم نوشت علی، با زبان نوشت علی، و سپس هر آنچه داشت در توان نوشت پا شدم زمین خوردم همتم نوشت علی. آمدم ذلیل شوم عزتم نوشت علی. تا کمی ضعیف شدم قوتم نوشت علی. آنقدر نوشت علی روی سرنوشت من، تا فقط علی باشد خانه بهشت من. روز اول خلقت با علی حساب شدم، در قنوت او بودم تا که مستجاب شدم. توی محفل ذکرش در ناب میریزن، پای هر علی گفتن هی ثواب میریزن. کبریا که میبخشد این همه به عشق او، چون علی به ما آموخت لا اله الا هو. پس 2 مرتبه روی صورتم نوشت علی، صورتم نوشت علی. بماند که قسم دشمنش کجا نوشته. پس 2 مرتبه روی صورتم نوشت علی. دوست داشت روی قسمتم نوشت علی. روی بیرق سبز هیئتم نوشت علی. آنقدر نوشت علی، آنقدر نوشت علی تا جهان پر از او شد. الله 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 الله. آنقدر نوشت علی تا جهان پر از او شد، تا که دست حق رو شد ذکر عاشقان هو شد. دست هویت را که در دستش گرفت آرام شد.
دلش راضی به این اسلام شد، دستهایت را گرفت و رو به مردم کرد و گفت مؤمنین یک لحظه اینجا یک تبسم کرد و گفت خوب می‌دانید در دستان مینت دست کیست، نام او عشق است، آنی میشناسیدش علی.